بفرمایید. برنج ایرانی بفرمایید. بسیار ایرانی بفرمایید. غذای ایرانی بفرمایید. چی؟
بدم بفهم هم بود سراستی میاد وحشی ها آشان چاقاله بیا با همین منم بعد خیرات خب وظیفه داره به غذا بده. البته اینجا دعا میکنیم
بفرمایید خانم. یه دیگه ریز بگیر بگی بنده گردن کافی دارم اونجا میره بریم